بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. محصلین عزیز، در ادامه درس قبلی خود رسیدیم سر نوع سوم از وسیله انتقال که عبارت است از کیبل فایبر نوری. خب این the center of fiber cable. کیبل فایبر نوری از نگاه ساختاری فیزیکیش میگه در قسمت هسته مرکزی است، یعنی همو کندکتر است یا همو انتقال دهنده معلومات چیست. خب in the center of the fiber is a glass strand or core. در قسمت هسته مرکزی کیبل فایبر نوری گلاس یا شیشه وجود داره که نمی گلاس یا شیشه خاطی است. معلومات را چیکار میکنه؟ انتقال میده. صحیح شد؟ پس around the internal core is a reflective material known as cladding. در اطراف نمی شیشه یا نمی هسته مرکزی ازی یک مواد انعکاس کننده چه شده است؟ پوشانیده شده است که او رو به نام چیت میکنه؟ به نام cladding. پس در قسمت مرکزی ازی گلاس یا شیشه است، هم هسته مرکزی ازی و اطراف اونو شیشه را توسط یک مواد چی؟ مواد انعکاس کننده، یعنی وقتی نور دامو سطح ازو برخورد کنه باید چی شونه؟ پس دوباره انعکاس کنه. پس قسمت هسته مرکزی شیشه و اطراف نمی شیشه مواد پوشانیده شده است که اون نور رو چیکار میکنه؟ از خود انعکاس میده. پس خب نور no light escape in the glass. خب because of the reflective cladding. پس وقتی نور داخل نمی شیشه یا هسته مرکزی نمی کیبل فایبر نوری میشه، هیچ گونه نور فرار نمیتونه یا جذب نمیشه. بخاطر چی؟ بخاطر که تمام نور توسط نمی کلادینگ یعنی مواد انعکاس دهنده چی شده؟ نگهداری میشه، یعنی به بیرون عبور نمیکنه، فقط داخل خود اون هسته مرکزی چی میکنه؟ انعکاس میکنه، از یک جا به جای دیگه میره. خب چطور ما میتونیم؟ ما گفتیم از نگاه ساختار فیزیکی در قسمت هسته مرکزی خود از گلاس ساخته شده که اینمی گلاس یا شیشه در اطراف خود مواد انعکاس کننده چی شده؟ پوشانیده شده، توسط مواد انعکاس کننده پوشانیده شده. پس نور از داخل ازی به بیرون عبور نمیکنه و فقط داخل نمی هسته مرکزی ازی در حالت چیست؟ انعکاس است، یعنی معلومات به شکل نور از یک نور ازی به نور دیگه ازی انعکاس میکنه. خود light from the laser move through this glass to other devices. پس برای کیبل فایبر نوری ما یک لیزر نیاز داریم تا توسط اون لیزر معلومات دیجیتالی به شکل 0 و 1 است اونا را به چی تبدیل کنیم؟ به نور تبدیل کنیم و این نور را در یک سر از یک سیستم فرستنده چیکار کنیم؟ انجکت کنیم یا داخلش بسازیم تا اینکه معلومات به شکل نور انعکاس کنه تا به طرف دیگه از این سیستم کیبل بره که در وجه پس دوباره این نور به شکل چی تبدیل میشه؟ به شکل 0 و 1 و سیستم او رو چی میکنه؟ رسیو میکنه. پس ما از نگاه ساختار فیزیکی کیبل فایبر نوری رو میگیم که کیبل فایبر نوری در قسمت هسته مرکزیش از شیشه ساخته شده که ما به نام کور یاد میکنیم که اطراف از شیشه توسط یک مواد انعکاس دهنده چه شده؟ پوشانیده شده که ما به نام کلادینگ یاد میکنیم. هیچ گونه نور از داخل نمی کیبل ها به بیرون عبور نمیتونه، فقط داخل از اینها به حالت انعکاس هست که سیستم فرستنده و سیستم گیرنده بسیار با سرعت بالا در حالت چیست؟ انتقال است، در حالت تشعشع هست. خب این رو میگیم کیبل فایبر نوری. پس کیبل فایبر نوری معلومات به شکل 0 و 1 انتقال داده نمیتونه. معلومات دیجیتالی ما یا معلومات 0 و 1 ما باید تبدیل شونه توسط مثلا لایت ایمیتینگ دایود یا هر چیزی که مثلا چیکار میکنه معلومات 0 و 1 یا دستگاهی که 0 و 1 تبدیل کنه به چی؟ به نور و پس دوباره نور رو تبدیل کنه به 0 و 1. توسط اینی دستگاه چیکار میکنه؟ معلومات را رسیو میکنه و از یک جا به جای دیگه انتقالش میده.
خب این هم هست از نگاه ساختار فیزیکی از اینا و همچنان اینی هم هست کنکترهای از اینا دو دانه استفاده میشه، یکیش به نام سندر و دیگه ایشم به نام ریسیور، یکیش میل هست و دیگه ایشم فیمیل هست. معمولا کیبل های فایبر نوری دو جفت میاد، چون ما اگه بخوایم فول دوپلکس کمیونیکیشن داشته باشیم، یعنی هم معلومات بفرستیم و معلومات ریسیو دریافت کنیم، ما باید از دو پیر از اینا استفاده کنیم. همیشه اینا دو پیر است، یعنی در دو کیبل از با هم معمولا داخل با هم چسبیده شدگی است، ولیکن کنکتورهایش معمولا جداگانه است، یکیش میفرسته و دیگهش دریافت میکنه. و این یارش ما میبینید که کیبل فایبر نوری است که در داخل یک دانه کیبل ازی چندین تار یا چندین کیبل از را جاگذاری کرده، هر کدام از اینا دارای شیشه است و معلومات هم به شکل نور از خود چی میکنه انتقال میده. و بیرون ازی یعنی از نگاه ساختار فیزیکیش و بیرون از کیبل فایبر نوری معمولا چیکار میکنه، یک جنسی به شکل فیبر در اطراف از را میگیره تا یکی قابلیتی چی داشته باشد، قابلیتی یعنی ناپذیری رو داشته باشد، چون اینا شیشه است. شیشه رو ما میفهمیم که زود میشکنه، یعنی اینا اگه بالایش زیاد فشار بیایه ممکن است بشکنه. وقتی که اینا شکست دیگه ما چه داریم، قطع لایت یا نور رو داریم، مثلا نمیتونه که نور از اونجا عبور کنه، پس کمیونیکیشن ما چی میشه، قطع میشه، یعنی مسیج دیگه فرستاده نمیشه از یک سیستم به سیستم دیگه، چون کیبل قطع شده است. خب حالا میایم فایده استفاده کردن از کیبل های فایبر نوری و همچنین نواقص استفاده از کیبل های فایبر نوری میخوانیم. اول شروع میکنیم سر فایده از اگر ما از کیبل های فایبر نوری استفاده کنیم چه فایده داره. معمولا امروز کیبل های فایبر نوری به حیث ستون فقرات شبکه استفاده میشه، یعنی در فاصله های دورتر در اقیانوس ها، مثلا بین کشورهای مختلف، وقتی اینترنت از یک جا به جای دیگه انتقال میکنه، حتی همه کشور خودی ما افغانستان مثلا توسط کیبل فایبر نوری وصل است. در کجا؟ در پاکستان. یعنی شما اکثریت جاها میبینید که کیبل های فایبر نوری زیر زمین چی شده انتقال پیدا میکنه. خب حالا میایم فایده از اینا رو میخوانیم. خب it is immune to radio frequency interference and EMI. اولا که اینی کیبل ها که است بسیار مقاوم است، هر نوع رادیو فرکانسی اینترفرنس، مداخلات رادیویی یا سیگنال های دیگه سر ازی اصلا چی نمیتونه مداخله نمیتونه. و همچنین الکترومگنتیو اینترفرنس یا امواج برقی سر ازی نمیتونه، نه امواج رادیویی میتونه سر ازی تاثیرات وارد کنه و نه امواج الکترومغناطیسی. هیچ گونه نوع چی مداخلت از اینا نمیشه، یعنی تحت تاثیر هیچ شرایط قرار نمیگیره، اونمو قدرتش هست. خب it can cover greater distance more reliable than wire. و همچنان کیبل های فایبر نوری فاصله بسیار زیاد میتونه این استفاده کنه، فاصله های زیاد معمولا تا 300 کیلومتر ما میتونیم، تا 3 کیلومتر ما میتونیم که از این استفاده کنیم بدون کدام ریپیتر. 3 کیلومتر مثلا 3000 متر تا 3000 متر ما اینا رو استفاده کنیم. خب معلومات انتقال میده. خب it can handle greater speed. سرعت از اینا بسیار بالاست، مثلا 25 جی بی اعتراض در یک ثانیه اینا میتونه معلومات را انتقال بدیم، یک دانه کیبل از سینگل. خب it cannot be compromised by signal tapping. و هر نوع سیگنال دیگه مثلا اینا وقت پالوی هم قرار بگیره دیگه نمیتونه سریع هم دیگرشان چکنه تأثیر منفی بگذاره. disadvantage یا نواقص کیبل های فایبر نوری چیست؟ خب it is not as robust as a wire. اینا زیاد قوی نیست، یعنی چون از شیشه ساخته شده اینا ممکن است که زود بشکنه، یعنی ما میتونیم کیبل های دیگر ما میتونستیم که بپیچانیم، مثلا خرد بسازیم یا هر نوع قابلیت این ناپذیری داشت نمیشکست، در حالی که شیشه زیادتر قابلیت این ناپذیری نداره، ممکن است که زود بشکنه. یعنی اگر در زیر زمین باشه کدام وزن سنگینی سر از بیایه اینا ممکنه بشکنه، یا اگر در بیرون باشه مگه وزن زیاد سر از بیایه
ممکنه اینا بشکنن. It is more expensive to buy. یعنی قیمت ترین دیگر نواقص از این چیز در مارکت بسیار قیمت است. اگر ما بخوایم از استفاده کنیم این کوست یا هزینه ما بسیار بالا میره. It is more expensive to install. طریقه اینستال کردن از مثلا اینمی کیبل های فایبر نوری بسیار چیست سر ما هزینه بر میکنه، بخاطر از اینکه این کنکترهای از اینا مخصوص است. دیوایس هایی که توسط از ما مثلا نیره تست کنیم مخصوص است و همچنان امو ساختار این نوی کیبل از اینا بسیار مغلق و پیچیده است. It has been installed by specialist. و اگر ما بخوایم از کیبل های فایبر نوری استفاده کنیم ما باید optical fiber specialist داشته باشیم، یعنی کسی را باید هایر کنیم در شبکه خود که او تجربه کاری با کیبل های فایبر نوری را داشته باشد و نالجی از این را داشته باشد، یعنی بتونه این کیبل ها را کنکترهایش بسازه، میل فیمیل از این را شناسایی کنه، مثلا کدام وقت قطع میشه تا بفهمه که کجا مثلا دریافت کنه کجا قطع شده و همچنان نوعیت نور در اینج که سیگنال رو باید شناسایی کنه، سیگنال ها تضعیف شده نشده، خب هزار جنجال داره. یعنی یه بود از نواقصش که اولا که مقاومتی کم داره، یعنی وزن سنگین بالای از اینا هر چیز سنگین بالای از به ممکن است که کیبل بشکنه، در حالی که دیگه کیبل ها را اگر موتر هم سرش تیر کنیم موترهای بار و دیگه شاید مشکلی بر از اونا پیش نه، ولیکن کیبل ها سرش مشکل میه. قیمت است در حالی که دیگه کیبل ها بسیار ارزان است. کیبل های تویستید بیار خصوصا ارزان است در مقایسه با همین کیبل های کویکشلش هم ارزان است. خب it is more expensive to install و دیگر را خود بسیار آسان است. کیبل های تویستید بیار ما میبینیم که یعنی خود ما میتونیم بسازیم، چی استریتش چی کروسش به شکل عملی ما خود ما میتونیم کنکترهاش پیدا کنیم، بعد پین نمبرهای از اونا وایت اورنج و قسم رنگ داره، کالرهای از اونا استریتش باز اون رنگایش در نظر میگیریم و رو میسازیم، کروسش هم قسم ساخته میشه. بعد تستینگ تول داره ما میتونیم که تست کنیم که ایر ساختیم یا نساختیم. و از گذشته تر کیبل های کویکشل خب بسیار آسان است، هر روز خودتان مثلا کنکت میکنید تلویزیون رو با دش یا تلویزیون رو با آنتنا کنکت میکنید، خب انواع مختلف از اینا و خب بسیار آسان است، هیچ گونه مشکل نداره، ولیکن کیبل فایبر نوری مشکل داره استفاده کردنش و همچنان نیاز به چی داره؟ نیاز به اسپیشالیست داره که از اگر بخوایم از کیبل های فایبر نوری استفاده کنیم. خب این بود در رابطه با خود کیبل فایبر نوری، استفاده از کیبل فایبر نوری، چه فایده استفاده از کیبل فایبر نوری و نواقص استفاده از کیبل فایبر نوری. پس ما میایم انواع کیبل فایبر نوری را حالا میخوانیم. کیبل فایبر نوری دو نوع کیبل ها را داریم. معمولا امروز اگر شما در مارکت برین، یعنی اولین چیزی که برای شما میگه شما کیبل فایبر نوری رو وقت خریداری میکنید از کدام نوعش. سینگل مود داریم ما، یکی مولتی مود داریم. کیبل های سینگل مودش میخری یا کیبل های مولتی مودش میخری. پس ما شما خوب است که باید آشنایی داشته باشیم که سینگل مود چه خصوصیت داره. مثلا آیا از سینگل مود خریداری کنیم خوب است یا از مولتی مودش، یعنی نه کیبل ها کدام یک از اینا رو ما استفاده کنیم برای شبکه ما سوتیبل است، یعنی بسیار مناسب است. خب اول نوعش سینگل مود یا مونو مود. سینگل مود یا فقط اونمو یک دانه نور که خود انتقال میده، اونمو ما به نام سینگل مود یاد میکنیم. خب سینگل مود فایبر has a thinner core. معمولا این کیبل های فایبر نوری سینگل مود اونمو هسته مرکزی از یا اونمو کور از که از گلاس ساخته شده، اونمو بسیار چیست باریک است، تینر. دین مولتی مود سهشت مقایسه با او مولتی مودش. خب بیم of light
for transmission. خب single beam of light for transmission. و دیگه بر علاوه از اینکه نمی سینگل مودم هسته مرکزیش کوچک هست، یعنی باریک هست، فقط و فقط یک دانه چرا یک شعاع نور رو از خود انتقال میده. یک دانه نور رو چیکار میکنه؟ انتقال میده. خب the light pulse are generated by light emitting diode. در سینگل مودش ما یک نوع دیود نیاز داریم که ما به نام LED یاد میکنیم، light emitting diode. که نمی LED چیکار میکنه؟ معلومات از کامپیوتر ما، از راوتر ما، از سویچ ما، از سرور ما را شکل دیجیتالی دریافت میکنه و او رو به شکل نور تبدیل میکنه. اینی به شکل LED است. چیکار میکنه؟ نور رو داخل نمی هسته مرکزی چی میکنه؟ انجکت میکنه یا انسرت میکنه تا اینکه او عبور کنه از جای دیگه. خب single mode is faster and can work over long distance. اگر ما از کیبل های فایبر نوری سینگل مودش استفاده کنیم، اینا بسیار سرعت بالا داره. یعنی یک دانه نور بسیار با سرعت بالا در حرکت است و بر علاوه سرعت بالایش یعنی فاصله زیادتر نیز میتونه که بپیماید. یعنی نور میتونه در فاصله زیادتر چه کنه؟ در حرکت باشد. and such as it is suitable for use as a backbone between buildings. و از همین خاطر است که سینگل مود کیبل فایبر چیست؟ به عنوان کیبل های بکبون از استفاده میشه. از یک قاره به قاره دیگه، از یک کشور به کشور دیگه معمولا از این سینگل مود استفاده میکنه. Single mode has a 50% greater data carrying capacity و همچنان ظرفیت و همون اندازه که ما گفتیم سرعت بالا را داره و از او گذشته ما گفتیم که فاصله زیاده پی میکنه و همچنین کپاسیتی بالا را نیست داره. این از نگاه باندویت حجم زیاد معلومات ما میتونیم که توسط سینگل مود انتقال بدیم. پس خب data carrying capacity and multi-mode cable with the acceptance transmission range up to 3 kilometer. یعنی اینا میتونه که تا 3 کیلومتر معلومات را انتقال ده بدون کدام تضعیف، بدون کدام از دست دادن معلومات. خب even though fiber is manufactured to high quality, there can be still an imperfection. با آنکه کیبل های فایبر با کیفیت بسیار بالایی تولید میشه توسط شرکت های سازنده اینا، اما تا هنوز ممکن است که در مشکل وجود داشته باشد. could lead to signal loss. اما با آن هم ما مثلا میتونیم که بعد از یک special distance یا بعد از یک فاصله خاصی اینا رو ما میبینیم که اونمو چه استرنت خود یا اونمو سیگنال چه میشه؟ تضعیف میشه یا اونمو نور ضعیف شده میره. و to overcome this fiber cable is tested by a device called optical loss meter. برای از اینکه ما مثلا ببینیم که اونمو سیگنال ما به شکل نور تبدیل شده آیا تضعیف شده یا نشده، ما توسط یک دیوایس به نام optical loss meter یاد میکنیم. چرا؟ بخاطر از اینکه اگر نور کم شده بود داخل مثلا معلومات هم تضعیف شده میره، یعنی معلومات ما پارشلی چی میکنیم؟ ریسیو میکنیم. ما برای از اینکه ببینیم که معلومات ما مثلا پرفکت است، یعنی سیگنال یا نور تضعیف نشده، ما او رو توسط optical loss meter استفاده میکنیم که تا کجا مثلا استرنتش قوی است و تا از کجا چی شده این نور تضعیف شده. پس او رو دوباره ما ریپیتر یا دایودهای دیگه باید تمامش نصب کنیم تا ما بتونه چی کنه؟ قوی شود. و همچنان ما میتونیم مثلا پیدا کنیم که در کجا یک کیبل های زنا قطع شده که او ما نام اپتیکال لینک لوز بچ یاد میکنیم. صحیح شد؟ یعنی کیبل در زیر زمین در جای قطع میشه و ما توسط هم دیوایس داریم که مثلا چک میکنه که آیا مثلا نور تضعیف شده یا نشده، و هم دیوایس رو داریم که ما از جایی که قطع شده از او ما چه میکنیم؟ پیدا میکنیم که کجا قطع شده. یعنی ما نمیتونیم که تمام این کیبل ها معمولا زیر زمین است، یعنی ما نمیتونیم که کلی اونمو کیبل ما از زیر زمین بکشیم در بیرون و بعد پیدا کنیم کجا از قطع شده است. توسط اپتیکال لینک لوز بچ ما چیکار میکنیم؟ یعنی شناسایی میکنیم که در کجای کیبل قطع شده است، کجای سکتگی یا قطع شدگی نداره.
خب این بود سینگل مود که این سینگل مود یعنی هم در ایمیج یا عکسش و بالایش هم مولتی مود است که بازم رو میخوانیم. بس کیبل تقریبا رو به پایانی است. مولتی مود فایبر و مولتی مود فایبر یوز تیکر کور، یعنی اینا از اون هستی مثلا کمی کلانتر استفاده میکنه. صحیح شد؟ then single mode which allow more than one frequency. در مقایسه با چی؟ در مقایسه با اون سینگل مود اینا هسته مرکزیش چیست؟ کمی ذره کلانتر است. خب which allow more than one frequency of light to be transmitted at the same time. در سینگل مود ما فقط یک بیمی از لایت یعنی یک تا شعاع ما از یک جا به جای دیگه انتقال می‌دیم، در حالی که در مولتی مود فایبر ما چندین شعاع یا چندین نوع فرکانسی از لایت در داخل از آن چکار میکنیم یا چندین بیمی از لایت داخل از عبور میکنه، یعنی یک دو سه چهار. صحیح؟ خب this type of transmission work by using wave division multiplexing، اینا معمولا توسط تقسیم بندی امواج کار میکنه. خب light signal on multi-mode cable are generated by light imperfection by simulated emission of radiation. توسط یعنی دیوایس های اینا چکار میشه؟ جنریت میشه، یعنی لایت سیگنال های نوری در داخل ازی توسط اینمی لایت امپرفکشن by simulated emission of radiation چی میشه؟ تولید میشه. Generally multi-mode cable is cheaper to make and install in a single mode fiber. معمولا اگه شما رو مارکت برین کیبل های مولتی مود رو برای شما ارزان تر میده، اونچون از نگاه اینستالیشنش اینا نیز آسان است. and is such as popular choice for backbone within the building. اینا چون فاصله کمتر میپیمایه و ایره معمولا داخل building استفاده میکنه، داخل خانه ها زیادتر از این استفاده میکنه with accepted range of up to 2 کیلومتر، یعنی اینا میتونه تا 2 کیلومتر، در حالی که سینگل مودش تا به 3 کیلومتر معلومات را انتقال میداد. و در مولتی مود ما میبینیم که فقط و فقط تا به 2 متر. however it is not suitable for link between buildings. و اگر ما مثلا دو دونه بیلدینگ با هم کنیکت میکنیم برای ما چیست مناسب نیست که از استفاده کنیم. معمولا ما فاصله های دورتر از استفاده میکنیم، با کپاسیتی ظرفیت بالا اینترنت اگر نداشته باشیم از استفاده میکنیم. به غیر صورت از کیبل برای ما ریکامند نشده که در هر جا از اینا استفاده کنیم. فاصله دورتر خوب است. و سلام علیکم. این بود بخش گایدد میدیم که گایدد میدیم و تویستد پیر کیبل های با هم پیچانیده شده و انواعش ما خواندیم که شیلدید آن شیلدید. در شیلدیدش ما یو تی پی کیبل ها در شیلدیدش استریت و کروز خواندیم. بعد آمدیم کیبل های فایبر نوری. در کیبل های فایبر نوری هم ما کیبل های اینترنت تکنیت 10 بیس 2 و 10 بیس 5 اینترنت تکنیت و سیمین نو گایدد میدیم کیبل های فایبر نوری بود که کیبل های فایبر نوری ما سینگل مود و مولتی مود فایبر خواندیم. پس تنها چیزی که باقی مونده او عبارت است از بخشی آن گایدد میدیم یا وایرلس یا وسیله انتقال غیر هادی که او را باز در ویدیوی بعدی انشالله ما برای شما ضبط میکنم. امیدوارم فهمیده باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله.